سلام، به کانال همگام با ورزش خوش آمدید. آیا بارسلونا میتواند بدون میسی درد آن باخت 8-2 به بایرن مونیخ را کاهش دهد؟ فوق‌ستاره پرتغالی منچستر یونایتد در این باشگاه نیز رژیم غذایی خود را حفظ کرده است. بحث خروج ستاره بلژیمی کهکشانی ها از مادرید و احتمال پیوستنش به جمع تورینی ها بار دیگر در محافل خبری اروپا داغ شده است. امشب زیباترین تورنمنت جهان آغاز می شود و از همین هفته اول چند دیدار مهم داریم که شاید جذابترینشان جدال انتقامی بارسا مقابل بایرن مونیخ باشد. مسابقه ای که آخرین رویارویی بین دو تیم 8-2 به سود بایرن مونیخ پایان یافته است. وضعیت بارسلونای بدون میسی. مطمئناً شکست 8-2 مقابل بایرن مونیخ یکی از بدترین لحظات تاریخ باشگاه بارسا بود و آبیاناری ها برای جبران آن فاجعه تاریخی انگیزه های زیاد دارند. اگرچه بارسا روی کاغذ ضعیف‌تر از بایرن مونیخ است و ستاره‌های بزرگ را از دست داده، اما عامل انگیزه و تشویق هواداران در نیوکمپ امید تلافی را زنده نگه می‌دارد. بارسا دیگر میسی را ندارد و کاتالان‌ها این روزها دیگر آن تیم پرستاره سالیان پیش نیست. با این حال رونالد کومان با وجود خالی بودن دست‌هایش تلاش در بازسازی بارسا دارد و آنها با فشار کمتر به مسیر خود ادامه می‌دهند. وضعیت بایرن مونیخ تحت هدایت ناگزمن. بایرن مونیخ که دو فصل پیش مقابل بارسا بی‌رحم ظاهر شد، مطمئناً حریف را دست کم نخواهد گرفت و برای کسب یک پیروزی دیگر مقابل بارسا تلاش خواهد کرد. از سوی دیگر بایرن مونیخ با یولیان ناگزمن همچنان جاه‌طلب است و می‌خواهد تورنمنت خود را با یک پیروزی خارج از خانه مقابل حریف پرآوازه و بهترین نحو ممکن آغاز کند. بایرن مونیخ اخیراً در بوندسلیگا هم لایپزیگ را پرگل شکست داد تا برای این دیدار روحیه و انگیزه فراوان داشته باشد. غایبان بارسلونا و بایرن مونیخ. بارسلونا آنسو فاتی، مارتین برایدویت، عثمان دمبله، سرخیو اگویرو مصدوم، سرجیو ندست مصدوم احتمالی. بایرن مونیخ کورنتن تولیسون مصدوم، کینگزلی کومان، سرج گنابری مصدوم احتمالی. ترکیب احتمالی بارسلونا 4-4-2. تر اشتگن، مینگسا، پیکه یا آراخو، اریک گارسیا، جوردی آلبا، بوسکس، دیانگ، پیدری، سرخی روبرتو و ممفیس. بایرن مونیخ 4-2-3-1. نویر، پاوار، زوله، اوپامکانو، آلفونسو دیویس، کورسکا، کیمیش، توماس مولر، کومان، سانه و لواندوفسکی. کریستیانو رونالدو پس از حضور در منچستر یونایتد رژیم غذایی عجیب و سخت خود را حفظ کرده است و از هر چیز به عنوان غذا استفاده نمی کند. لی گرانیت دروازه‌بان سوم منچستر یونایتد درباره این موضوع و در مصاحبه اظهار کرد. وقت ما جمعه گذشته سر میز بودیم، انواع غذاها وجود داشت، ولی وقت توجه کردم رونالدو هیچ کدام از آنها را نخورد. وقت بازیکن در سن 36 سالگی این فرم بدنی را دارد، باید چنین رژیم هم داشته باشد. ما از سبک غذایی رونالدو مات و مبهوت شدیم. کریستیانو رونالدو پرتغالی پس از 12 سال به منچستر یونایتد بازگشته است، حضوری که با نمایش درخشان این ستاره در مسابقه اول خود هم باشد. داوید دخیا در کنفرانس خبری پیش از بازی با یانگ بویز در کنار اولی گونار سورشایر سرمربی این تیم حاضر شد و به سوالات خبرنگاران پاسخ داد. دروازه‌بان اسپانیایی منچستر یونایتد درباره بازگشت رونالدو به اولترافورد گفت: گاهی شما با جوانان نیز می توانید نتایج خوب کسب کنید، اما در برخی مسابقات تجربه نقش مهم را ایفا می کند. در عین حال در بعضی دیگر از بازی‌ها شما به شادابی و جوانی نیز احتیاج دارید. دروازه‌بان شیاطین سرخ در ادامه گفت: بازگشت رونالدو به خانه بسیار خوب است و فکر میکنم که از روز اول تاثیر خود را نشان داد. دو گل بسیار مهم به ثمر رساند و کیفیت و تفاوت خود را نسبت به سایر بازیکنان نشان داد. تجربه کریستیانو رونالدو شگفت‌انگیز است. در حال حاضر او اسطوره باشگاه است و بازگشتش عالی بود. فصل جدید لیگ قهرمانان اروپا از امشب آغاز می‌شود و منچستر یونایتد در اولین مسابقه خود به مصاف تیم سوئیسی یانگ بویز خواهد رفت. شیاطین سرخ در حال پا به مسابقه می‌گذارند که ابتدای هفته یک پیروزی پرگل در لیگ برتر به دست آورده و به صدر جدول صعود کردند. ستاره 36 ساله شیاطین سرخ با انتشار تصویر از خودش در آخرین تمرینات منچستر یونایتد پیش از بازی با یانگ بویز نوشت: ذهن‌های ما برای بازی امشب آماده است. هنوز هم با تشویق هواداران در اولترافورد فکر می‌کنم حمایت فوق‌العاده از ما داشتند که کار ما را راحت‌تر می‌کرد. ما همه توانمان را برای ادامه این روند خوب می‌گذاریم. رونالدو در دوره نخست حضورش در یونایتد بین سال‌های 2003 تا 2009 یک بار موفق شده بود در لیگ قهرمانان اروپا به قهرمانی برسد. باید دید که منچستر یونایتد در این فصل با چه عملکرد لیگ قهرمانان اروپا را آغاز می‌کند. با نقل از رسانه‌های ایتالیایی و اسپانیایی یوونتوس می‌تواند ادن هازارد را در بازار نقل و انتقالات جنوری به صورت قرضی جذب کند، زیرا ریال مادرید خود را برای جدایی این ستاره بلژیمی آماده می‌کند و این موضوع را به اطلاع مدیر برنامه‌های این بازیکن نیز رسانده است. بیان کنری‌ها در آخرین پنجره نقل و انتقالات پس از جدایی کریستیانو رونالدو به دنبال انتقال هازارد بودند. در آن زمان نشریه مارکا گزارش داد یوونتوس هازارد را جایگزین عالی برای فوق‌ستاره پرتغالی خود می‌داند و در حال ارائه پیشنهاد انتقال قرضی به سران مادیدی هستند. با این حال بازیکن بلژیمی در پایتخت اسپانیا ماند و برای بازی کردن به مبارزه ادامه داد، ولی پیش بینی می شود یکی از خروجی های احتمالی ریال مادرید در پنجره نقل و انتقالات زمستانی باشد. فرم ضعیف ایدن هازارد از زمان ورود در دو فصل پیش در دیدگاه کارلو آنجلوتی او را خوب نشان نداده و سرمربی ایتالیایی از بازیکن دیگر برای رسیدن به نتیجه دلخواه خود استفاده می کند. این موضوع باعث شده که در صورت رسیدن پیشنهاد در جنوری بازیکن بلژیمی بتواند باشگاه را ترک کند.
گفته می شود مادری در حال حاضر به دنبال قرض دادن ادن هازارد و صرف جویی مقدار پول با عدم پرداخت دستمزد این بازیکن می باشد و این به یوونتوسی ها فرصت می دهد تا بازیکن مشهور دیگر را به ترکیب خود اضافه کنند. هازارد ممکن است در اسپانیا با مشکل روبرو شود. با این حال یک چالش و یک محیط جدید می تواند بار دیگر او را به شرایط ایدئال خود باز گرداند. سپاسگزارم از همراهیتان. در پناه خداوند بزرگ باشید.